خامنه ای اصلا یک مفعول، این ملعونه معبون. این چی؟ این سگ کجا هست که کسی تقلید از این بکنه؟ حالا فرض کنیم مجتهد هم باشه، مرجع هم باشه، که نیست، یک مفعول درجه یک این ملعون. حالا فرضم بکنیم حالا که همه یک مقلدی بود که نیست، علمای بزرگ اجازه دادن یک کسی در خانه‌اش یواشکی یا در حسینیه در اونجا که اونجا بدنامی مذهب، اولا که عزاداری امام حسین علیه السلام بدنامی مذهب نیست. خب شما چون وهابی هستید میگید وهاب عزاداری، بله قمزنی این بدنامی مذهب. خود این رهبرشان یک مرده که جوانیش در فاحشگی گذشته، مفعول محض این را آورید رهبر ساخت، این بدنامی مذهب نیست. یک شبه از حجت الاسلام آیت الله العظما شد، این بدنامی مذهب نیست. جوانان مردم را زندانی میکنید، تازیانه میزنید، شلاق میزنید، صدها را گروه اعدام میکنید به نام دین و مذهب. این بدنامی مذهب نیست.